باید این دارو رو تا آخر عمر بخورم. اولندش که گیرم نمیومد، بعد الان گیرم اومده. همین یه قلم قیمتش شده 115,000 تومان. گویی قحطی به جان بازار دارو و بخش سلامت افتاده. تقریبا یکی دو ماه پیش تو کلینیک دولتی برجی 25 تومن میدادیم و متاسفانه به خاطر بیورزگی های دولت آقای روحانی گفتن که از این برج باید 92,000 تومن بدیم. کمبود دارو و امکانات، احتکار و سوء مدیریت، همه و همه دست به دست هم داده تا شرایط این بازار هر روز رو به وخامت بیشتری بذاره. حالا از یه سو بازار با مشکل تامین نقدینگی برای تهیه مواد اولیه تولید داخلی مواجهه، از طرف دیگه مشخص نیست دقیقاً چه بلایی سر ارزی که دولت برای داروهای بیماران خاص و صعب العلاج اختصاص داده بود اومده. مشکلی که به گفته رضا شیران عضو کمیسیون اجتماعی مجلس به دلیل توزیع نامناسبه. نزدیک به 3 میلیارد دلار ارز دولتی به حوزه دارو اختصاص داده شد تا دارو به قیمت مصوب در اختیار مردم قرار بگیره. پس ما در روند توزیع مشکل داریم، روندی که به نفع وارد کننده است نه مصرف کننده. با این احتساب دلیل گرونی و نایابی داروهای تولید داخلی چیه؟ امروز رفتم داروخونه، متاسفانه گفتن این قرص که اصلاً شرکت داروسازی خط تولید نداره، والسارتان هم همینطور. این کرم من تا 3 ماه پیش میگرفتم 60 تومن 70 تومن، امروز خریدم 128 هزار تومن. چی جوری جا بزن و بعد چمون بدیم؟ با وجود این بحران، حسن روحانی در دیداری که پنجشنبه گذشته با وزیران و مدیران ارشد وزارت بهداشت داشت، از اقدامات مهم دولت 11 و 12 در تحول موفقیت‌آمیز وضعیت دارو و سلامت کشور گفت. اون آغاز نظام سلامت که ما اجرا می‌کردیم تو اواخر سال 93، رئیس بیمارستان شهید رجایی به من میگفت ما صورت حساب به برخی از بیمارها میدیم، اولا باور نمی‌کنه. کل خرج من شده مثلا 700,000 تومان و بعدم شروع میکنه گریه کردن از خوشحالی. صحبتایی که گویی چندان با نظرات مردم، به خصوص مردمانی که باید به صورت مداوم از دارو استفاده کنن، همسویی نداره. میخواستم بگم هیچکی اشک شغل نمیریزه از 500,000 تومان پول دارو دادن. انشالله که گرفتار دوا و دکتر بشی خودت اشک شوق بریزی آقای روحانی. این یکی از قرصای پدرمه که قیمت خورده 105,000 تومان. گریه خوشحالی نیست، گریه گرونی و بدبختیه. تر سلامت حالا نه تنها حدود 200,000 میلیارد تومان بدهی تا پایان سال گذشته به دولت تحمیل کرده که به گفته مصرف کننده ها نتونسته باری از رو دوش مردم برداره. دختر کوچولو مالش بد بود، بردیمش دکتر. تو مطب که اول دفترچه بیمار اصلا قبول نکردن بیمه سلامته. داروهاش هم همین شده 48,800. مدیا مصور، اتاق خبر.